گفتار اندر ستایش پیغمبر. تو را دانش و دین رهاند درست، در رستگاری بباید جست. وگر دل نخواهی که باشد نژند، نخواهی که دائم بوی مستمند. به گفتار پیغمبرت راه جوی، دل از تیرگی ها بدین آب شوی. چه گفتن خداوند تنزیل و وحی، خداوند امر و خداوند نهی. که من شهر علمم علیم در است، درست این سخن قول پیغمبر است. گواهی دهم که این سخنها ز اوست، تو گویی دو گوشم پرآواز اوست. علی را چنین گفت و دیگر همین، کز ایشان قوی شد به هر گونه دین. نبی آفتاب و صحابان چو ماه، به هم بسته ای یکدیگر راست راه. منم بنده اهل بیت نبی، ستاینده خاک پای وصی. حکیم این جهان را چو دریا نهاد، برانگیخته موج از او تند باد. چو 70 کشتی بر او ساخته، همه بادبانها برافراخته. یکی پهن کشتی به سان عروس، بیاراسته همچو چشم خروس. محمد بدو اندرون با علی، همان اهل بیت نبی و ولی. خردمند که از دور دریا بدید، کرانه نه پیدا و بن ناپدید. بدانست کو موج خواهد زدن، کس از غرق بیرون نخواهد شدن. به دل گفت اگر با نبی و وصی، شوم غرقه دارم دو یار وفی. همانا که باشد مرا دستگیر، خداوند تاج و لوا و سریر. خداوند جوی می و انگبین، همان چشمه شیر و ماء معین. اگر چشم داری به دیگر سرای، به نزد نبی و علی گیر جای. گرت زین بد آید گناه من است، چنین است و این دین و راه من است. بر این زادم و هم بر این بگذرم، چنان دان که خاک پی حیدرم. دلت گر به راه خطا مایل است، تو را دشمن در جهان خود دل است. نباشد جز از بی پدر دشمنش، که یزدان به آتش بسوزد تنش. هر آن کس که در جانش بغض علیست، از او زارتر در جهان زار کیست. نگر تا نداری به بازی جهان، نبرگردی از نیک پی همرهان. همه نیکیت باید آغاز کرد، چو با نیک نامان بوی هم نبرد. از این در سخن چند رانم همی، همانا کرانش ندانم همی.